این دفعه با یه بازی کارآگاهی همراهیم که همونطور توی اینستاگرامم گفتم این سبک بازی رو تا حالا بازی نکردیم توی کانال. یکی از بازی‌های قدیمی ولی جذاب که فکر می‌کنم تیم باوندی ساخته و ناشرش هم راکستار بوده به اسم L.A Noire و امروز با این بازی می‌خوایم همراه بشیم. من خیلی وقت اصلا که بازیش نکردم، خیلی وقت بود می‌خواستم بازیش کنم ولی خب اون اتفاق تلخی که تو زندگی من افتاد و اگه اینستاگرامم داشته باشید میدونید که خاله من فوت کرد و من خیلی به خالم نزدیک بودم و خیلی سخت گذشت این مدت، اما برگشتم پرقدرت با این بازی و میخوایم این قسمت کلا تموم کنیم بازی رو. تو این قسمت نه، یعنی کلا این بازی رو میخوام تمومش کنیم. حالا دلیل این که اومدیم سراغ این بازی چی بود؟ یکی شنیده بودم سبک کارآگاهیش خیلی جذابه و خیلی واقعیت داخلش وجود داره، از جمله صورت‌ها، یعنی صورت‌هایی که درون این بازی تو سال 2011 بوده اصلا همه رو شگفت زده کرده چقدر صورت‌ها واقعی موشن کپچر شدن و میخوام بریم دیگه سراغش. قبل از شروع هم بچه‌ها حتما کانال یوتیوب سابسکرایب کنید، نظرتون رو در مورد این گیم پلی بنویسید که چه جوری دوست دارید یا نه. صفحه اینستاگرام هم داشته باشید و اگه کسی دوست داشت دونیتی انجام بده از طریق لینکی که توی توضیحات ویدیو هست میتونه به صورت مستقیم و اگه دوست داشت این کار رو انجام بده. بریم یه راست توی بازی. روی جدید کلیک میکنیم، میبینید که من فارسیش هم کردم که خب چون کارآگاهیه و یه خورده سخت میشه ترجمهش کرد. با هم بریم جلو. آها خب آره دیگه اون دوران پرشکوه آمریکا بوده دیگه، یه دوره این. ها دینویسش هم بخونید دیگه، کاملا فارسیه و نیاز به ترجمه نداره و فقط گوش کنید و حالشو ببرید. ببین مثلا همه چیز در حال ترکیدن و رشد بوده توی اون دوره. مثلا هالیوود داشتی اینجا ساخته می شده. ببین مثلا صنعت‌های مختلف هواپیما و چه میدونم ساختمان‌های مهم توی این دوره ساخته شدن. کلا بازیش روی هر کامپیوتری هم بازی کنی 30 فریمه و بالاتر نمیره. صورتاش خیلی واقعیه، نگاه اصلا عجیب غریب حس واقعیت داره و خیلی جاها ممنوع شده بود به خاطر این صورتای واقعی چون توش جرم و جنایت زیاده. به خاطر واقعیتی که توی مثلا یه آدم مرده بود ممنوع شده بود خیلی جا. ببین مثلا همون دوران رشد داره نشون میده دیگه. این چشمم فراماسونریا و اینا. خیلی خب بریم تو بازی ببینیم چه خبره. اصلا تستش نکردم، فقط فارسی سازیش کردم، گفتم با هم بریم. خب به هیچ کسی نمیشه اعتماد کرد. جالبیش اینه که توی کاتسین هم میشه پاز کرد. من عاشق بازی هم که توی کاتسینشون میشه پاز کرد. مثلا ممکن آدم یه کاری داشته باشه میخوای بری دستشویی لامصب میخوام یه دقیقه پازش کنم، نباید اسکیپ کنم. مثلا کاتسین هم مهمه. مثلا ویچر که من اینقدر عاشقشم کاتسینشون نمیشه وسطش پاز کرد تا جایی که یادمه. ما میتونی ردش کنی، اسکیپ کنی. بیسیم هم زدن و خواستنه اون تیراندازی. اوه با چی بریم؟ دبلیو. اوه چه رانندگی تخمی داره، خیلی رانندگی تخمی.
باس دیگ به دیگ میگه رود سیاه. باز ضرب المثل ایرانی توی زبانهای انگلیسی رایجه، یعنی نیست رایجا، خود مترجمای کار میکنن، ولی خب فارسیش کردم که دیگه حالشو ببریم. خب صحنه جرم 10 و 11 دقیقه شب. بله اسکوتر پیتون، این اسم هم باید دقیق یادمون باشه خیلی چیزا، یعنی چون کارآگاهیه همه چیز به هم ربط داره. اگه نسخه شرلوک هولمز و اینا رو بازی کرده باشید میدونید همه اطلاعات رو باید حواستون باشه. دو تا زدن تو سرش. اسلحه رو پیدا کنیم. اینا کارآگاهن، دتکتیو، و ما مثلا باید پادویی بکنیم یه جورایی. نه دهنشو اینا رو دیدید چقدر واقعی بود. دویدن الو نگه شیفت و تنظیم دوربینم که با ماوسه. نمای پشتی صورت هم بخوام ببینیم با سیه. خب محل کامل بگردیم ببینیم چی توش پیدا میکنیم. وای بچه من عاشق سبک کارآگاهیم، خیلی اعصاب خورد کن میشه یه جاییشا، ولی خب شم کارآگاهیم خوبه واقعا. از اون بچه‌هایی که توی جوونیشون خواستن پلیس بشن. خفه شو بابا بگرد. اینجا چیه؟ خونه؟ نه معمولا اینجا میرم میشاشن رو دیوارا. اوه چون بالا رو میخوندم میگه موسیقی و اینا عوض میشه. نگاه من انداختم اینجا یه صدایی اومد، صدای زنگ و علامت ضربه نشون میده اشیاء اطراف قابل بررسیه. میام اینجا صدایی داد. خب برای انتخاب اشیاء از این بطری خب چیزی نداره چیکارش کنم؟ چجوری بندازمش؟ خب خرید چجوری بندازمش؟ با چی بندازمش؟ خب چیکارش کنم؟ الان چجوری بندازمش؟ خودم امتحان کنم با راست کلیک. خیلی خرید با راست کلیک مینداختش. ممکنه کمک کنه بچرخونیمش. رفتیم توی روزنامه. فانتین. اسمش فانتین. Psychiatry seems to have a tremendous amount to offer. Why, thank you. I'm always happy to receive acknowledgement for my work. The mind is the last great mystery in medicine. Are you thinking of specializing, Mr. Sheldon? Courtney Sheldon. I'm only in second year, doctor. They fast-tracked me a year because of my experience during the war. That's what I wanted to talk to you about. Battle fatigue and collapse under duress. Can it be helped? I would say yes, given the right set of circumstances. Trauma forces the mind to close down, retreat in on itself. We try to find ways to unlock the mind again through a combination of therapy and drug treatment. Hypnosis and therapy are powerful tools in the right hands, Sheldon. I've been to visit some of the guys at the VA hospital. A good friend of mine, he's so far away. It's like he's wandering. You went through a lot together. Yes. از جنگ برگشتار میگم. Give me his details and I'll make a prognosis. I have a number of clinics in Los Angeles, Courtney Sheldon, and your penance for your
friend's help is to come and work at one of them in your spare time, with what little spare time a medical student has. Is that a deal? Is it ever? I can't thank you enough. I'm not promising a cure, Courtney. I want you to remember that. Every physician has patients that he cannot hope to cure, for whom he can only smooth. نه سرویس. یعنی میگه مثلا بعضی رو خود بکشی راحتشون کنی. یعنی دکتری خورده ای از این مرموز میزنه. خب نه الان گفت راست کلیک باید بزنیم. نه دیگه همه رو چیز کردیم. خب یه راست کلیک دیگه. آره خب روزنامه های جمع آوری شده 13 یکی شد جمع کرده. پله ها بذار اول ببینیم یارو چی گفت. اونجا خون ریخته. بذار من بده من برم ببینیم اونجا چی ریخته. خون ریخته. چی؟ یه چیزی گفتی نفهمیدم. یه چیزی با اسپیس با همین چپ کلیک بود دیگه. آره سرنخ جدید لکه خون. اوه Hell of a way to go. Doesn't really matter how you go once you're gone. Don't get all deep on me, Phelps. اوه دفتر چه داریم؟ اوه خیلی خوب فارسی سازیش کردن ها. مردم اسکوتر پیتون همین آدمایی که کشته شده. لکه خون سرنخمونه. در شروع شده تا کف کوچه. مکان چی داریم؟ صحنه جرات، محل تیراندازی خیابان جیسی. زهر ما چه آهنگایی میزنه. خب بیا بعد چیکار کنیم؟ این طرف که بسته است. کرایم سین، صحنه جرم، کوچه. اوه Ralph, there's something on the rooftop. اصلا رو How the شیشه hell است. did you see that? A reflection in the window. Looks like it might be our weapon. I'm gonna see if I can find a way up there. All right, don't hurt yourself. رو پشت بوم عکسش افتاده تو شیشه. خب The gun's up on the roof, right? So we need to find a way up. داره برای از لوله. خب این گربه بریم ازش بالا. کجا دیدی پلیس از لوله اینجوری بره بالا؟ مثلا اینجایی که هستیم. آره دقیقا چه انتظاری داریم؟ یا اسلحه رو بردار. یعنی اون قسمت چرا قابل بیفته؟ ببینیم چیه داره. Smith & Wesson, serial S71893. یارو خرم رفته یه اسلحه خریده که سریال نامبر داره. از این اسکولتر دیدی؟ با سریال نامبرش پاک باشه. خب بازش کنیم. بله 2 گلوله نیست. Instead of dropping it down a drain, our shooter hoists it up here. Interesting guy. آره دیگه نفهمی بود یارو. خب بریم ببینیم دیگه چی خبره. We should follow up on this now before the perp tries to leave town. خب تو دفتر یادداشت می‌نویسه. خب بریم پایین ببینیم چی خبره دیگه. We have the gun, Cole. Let's take it back to Central. We could get a commendation. We could show some initiative, Ralph, and see if we can come up with an owner. That's a long shot, Cole. It's a pretty fancy gun. You know a local gun store? Sure. There's a place a couple of blocks from here.
این همکارش کی بوده؟ راف بوده. این آدم گشادی میخوره باشه. خب این سرنخا الان باید آره هفتیر اسمیتو بسن هفتیر اسمیتو بسن شماره سریال فلان 2 بار شلیک شده. 2 تا گلولش هم رفته تو مغز طرف. نه ما راست کلیک کرد. خب بریم صاحبشو پیدا کنیم. Are you sure about this? It's not really our gig. No harm in doing some digging. The suits didn't seem to give much of a damn. Such a little Boy Scout, Cole. You can't wait to get out of that uniform, can you? You'd rather round up drunks and help old ladies across the road? I'd rather get through the day without the captain's foot up my ass. It'll be fine, Ralph. You worry too much. راف منظورش از این که یونیفرمتو بذاری کنار یعنی منظورش این که اینو دیگه نپوشی بری کاراگاه بشی. این فقط میخواد یه حالت آسوده باشه همجوری به همین جایی که هست حالش خوبه. خیلی خب بریم دیگه فقط سوار ماشین باید بشی. بودو دایدش که خوب بوده بازی باحالی بوده. برو بریم. باید بریم کجا؟ اسلحه فروشی. اوه چه باحال. این پایین میتونی بزنی بشه مقصد فعلی. خطم برات نمیکشه که بگه از کجا برو. باید خودت بری حدسی. دایره رو نگاه یعنی خیلی تخمی میچرخ. نگاه بیایی تخمی نگاه چیه نرم نیست اصلا یه دفعه میپیچونه. حتی همین مانورش زیاده. نمیدونم معمولا اینا خوب تو رانندگیشون خوب میساختن. نمیدونم یا چون اینا یکی دیگه ساخته ناشرش فقط راکستار بوده. دست فرمونو ببین آجی. اسنورانر همین کار با آدم میکنه. الان تر میزنم چون نمیرسیم این طرف رو. بله این آرزوت مرگه. آرزوی مرگ داری. خب بریم اسلحه فروشی. 10:30 رسیدیم اسلحه فروشی. خب دستگیرهای طلایی در به شما اجازه ورود میدن. یعنی هر داری دستگیرش طلایی بود میتونیم بریم تو. Officers Phelps and Dunn. Can you tell us anything about this gun? Smith & Wesson, model 27, registered Magnum. Chambered for .357, nickel-plated with pearl grips. Same gun used by General Patton. Oh. You're not suggesting he's the owner? No, I'm not. You seem to know a lot about the weapon. I ought to. I sold it. You know, this piece will stop a rhino. These babies are only available special order. Here's my Smith & Wesson order book. You mind if I take a look? Be my guest. This is about something bad, right? بله با اصله چیکار میکنن؟ کار خیر میکنن. خب بیا. Model 27 with pearl grips, Cole. You see it on there? مدل 27 کجایه؟ نیست. چه میدونم چیه این هست؟ آیتم. خب زمان اینجا نوشته date of order که سفارش داده. سریال نامبرمون چند بود؟ صفا 71 89 3. من میخوام با اسکیپ بزنم. 73 چند بار یادم رفت. آلزایمر. 71 89 3. 71 89. اینجا که نیست. 71 71
این نیست؟ نه این نیست. اینه اینجاست. We're in luck. Errol Schroeder, 203 South Glass Street. Ordered the gun in February 46. Thanks, you've been a big help. Anytime. Always happy to help out the LAPD. یعنی همیشه آدم ها زیاد میمیرن و پلیس زیاد میاد اینجا. Do we call it in? Let's see if he's at home. Owning the gun doesn't prove he pulled the trigger. Okay. In for a penny, in for a pound. Lead the way, Gunga Den. نمیدونم گانگدن کیه. بریم آپارتمان شرودر. مقصد. خب نقشه کجاست؟ توسط منو توقف نقشه رو باز کن. آها نقشه اینجاست. ما با چی زوم کنیم؟ با پیج آپ و پیج داون. اینجا الان نهایت زوم میشه. دیگه چی داری؟ ببینم نقشش چقدر بزرگه. بیام بالا بیام بالا. اوه خیلی بزرگ. اوه خیلی بزرگه. خب دیگه چیزی نداری برای گفتم؟ سیو هم شد. نمیدونم کویک سیو معمولا کویک سیو دارن. نمیدونم اسپیالت نه کویک سیو نداره. Because we're in uniform doesn't mean we can't use our initiative. I guess so. Seems a little too good to be true. One-of-a-kind murder weapon bought locally using a real name. If Schroeder's our shooter, he's no criminal mastermind. Most of them aren't. That's why they get caught. 2 out of every 3 crimes are done on impulse. Another fact from the Phelps Encyclopedia of Thin Air. میگه از هر 3 تا قتل یکیش بدون انگیزه قبلیه. آقا ما کجا بریم؟ چجوری بریم؟ از اینجا بریم. بیابون چیه اینجا؟ اوه یه راهنمایی برای ما میذاشتی خاک برسد کنم. چیکارش کنم؟ من الان اینو چجوری چیز کنم؟ این پوله چی میگه این؟ ببینم میتونم برم روی این پوله. اوه بیا رفتیم رو پل. نگاه ماشین انگار روی یخه. چه دست فرمونیه. کلا 2 تا کد نوشتن، چپ کامل راست کامل. یعنی یا میری چپ به صورت کامل یا میری راست. بریم آپارتمان شرودر. کسی که همین تفنگ اسمیت وستن رو خریده. مرسی. اوه نگاه لوله شد ماشین. کاری نیست. مهم اینه که ما در حین انجام وظیفه ایم. کو این خونه این یارو کو 11:01 رسیده. فقط به خاطر سیستم مسخره نشون ندادن راه. کدومه؟ این آپارتمانه. خب میدونم. بریم تو. جعبه پستی رو بررسی کنید تا شماره واحد مظنون. آپارتمان دوم. خب بودو بریم. آپارتمان 2. این دوه.
What do you guys want? I'm Officer Cole Phelps. This is Officer Dunn, Wilshire Division. You're the owner of a Smith & Wesson Model 27, nickel-plated with pearl grips? I might be. What of it? Then you'll be surprised to know that Scooter Payton was murdered tonight. واقعی واقعا. You're out of your mind. Scooter? He works for me. I have that gun here in my... یعنی گرافیکی نه ها، میمیک حالتهای صورتشون خیلی واقعیه. خب این خبر نداره. What the fuck is going on here? You're under arrest, Schroeder. Cuff him, Ralph. No way. You're not taking me down for this. سر You ready, tough guy? Huh? یا دفاع اسپیس جلو یه جا خالی با اسپیسه با کیو هم میگیری. اوه کلم میزن تو پرکمک همکارمون که خوابید کلا. واه بله. Ralph, you all right? I'm fine. I heard ریدی راف He's lucky he caught me off guard. خوابید دیگه نمیخواد جمعش Keep an eye on him, Ralph. I'm gonna take a look around. This isn't what we're looking for. آها باش خودش بهت میگه تا چرت و پرت برداشت. Doesn't give me anything to go on. خب اینم نیست. یخچال چی داری؟ یخچال نداره که چی گاف صندوق سردخونه یه طبقه از سردخونه مرده شوخونه رو برداشته برده. ها تو کیشو چی شورت بودن کراوات. خب بازش کن. چی نوشته؟ List of names and a series of numbers. Floyd Rose's name is in this book. Phelps, we can come out of this all bright and shiny with a commendation. Or stick our schlongs in a hornet's nest. Call it in, partner. And leave the book where you found it. شاید دنبال ترفیه یارو. یعنی به همین چوس تحقیق ترفیه میدم. That's 1247. رفت گزارش داد. حالش به هم میخواد. از گفت اوه فلش بک. خب این که همون فلپس کول فلپس قیافه داغونی داشت. Sergeant, but Excuse me, fuck you. You say another word and I'll break your fucking head and have you in the brig. Some of us are here for... I know why you're here, asswipe. I'm having a bad day, Private. Some people don't seem to want to get on this bus. didn't ask for your help. He didn't ask for your help. Can you believe this guy? Who are you two? Abbott and Costello? We're here for OCS, Sergeant. So it's the three fucking stooges and you're here for OCS. God help this fucking country and the USMC. The Japanese will do the world a favor and kill you quickly. All three of you are on report. What are your fucking names? ژاپنی هم میدونن دهنتون سرویس کنن. بگن زمان جنگ با ژاپنه تو آمریکا. Phelps, Kelso. Merrill. کلسو. Any other gentlemen for OCS? OCS چیه؟ OCS is at Elliott. You take the Camp Elliott bus over there. This bus is for MCRD. This bus is for men who want to fight. خب برین این طرف. یارو اعصاب نداره. Pacific Electric. Oh, armed and dangerous. Place, Cole. A city that needed an honest cop like a thirsty man needed water. You'd heard the stories, but you weren't interested. You were here to fight the good fight, solve cases, right wrongs. The force is like politics. There's no city on the fence. You have to choose sides. A brown کیه داره این حرفا رو میزنه؟ or a Greyhound ticket to Palookaville. It could only ever end. All units to 211 in progress and shots fired at Westlake Savings and Loan, 1415 West 3rd Street. Unit to handle identifying code 3. We'll take that. It's only a couple blocks from here. 14 Adam calling KGPL. We'll handle the 211. Roger
اوه بالاخره تیراندازی توش ببینید. یاد مافیا 2 افتادم. عشق من بازی عاشقشم، مورد علاقه ترین، یعنی جذاب ترین بازی که بازی کردم اون زمان. شاید خیلی دوست نداشته باشم ولی من واقعا اون زمان عاشقانه مافیا 2 رو دوست داشتم. الان حال هواش همون جوریه. خب ریدین تا الان نشسته بودیم ما بیایم. این چقدر جالب لبشو کرد تو. خیلی باحال این کار کرد برای مثلا تمرکز کردنش. واقعا صورتشون عالی طراحی شده. خب من الان میذارم دهن منو تو سرویس میکنم. بیا تو مردی دیگه، کسی نمون. نه همشو رفتن تو. بام هم مردی. خب آها کنترل رو بگیریم. سوراخی شدیم ها. همه رو کشی. آفرین دیگه من نیام. شاتگان شبیه 7 تیر میزنه. پس کن اصلا نیست. بمیر دیگه. خونی میپاشه. نگرفتیم که همه کشی. یارو می همه رو گرفتیم. Lieutenant Hopkins says anytime you reach for the shotguns, you're either going to end up No, dead or that's in me. citation. So I guess It's okay, Ralph. You did well in there. I'm glad you had my back. آفرین همه رو I کشید. couldn't ask بار for a کرد. better partner. بگو باری کلا. خب دوباره رفتیم قدیم. فکر کنم داره مثلا همینجوری آروم آروم میخواد قبل همین یارو فلپس رو بهمون بگه، چون شما باش بازی میکنین دیگه. This kind of opportunity comes along once in a lifetime, Hank. I have to grasp it. You have to survive it first, Cole. Here are the veterans. The Japs love to shoot officers. بله درست If I جواب can make a کنی. name for myself in this war, my future. thinking of taking on a company of the Emperor's finest single-handed? You don't seem the Sergeant York type to me. When I need your opinion, Kelso, I'll ask for it. They talk about officers like you in boot camp, Cole. They call it the Custer syndrome. Guys who go around dreaming of fame and glory and getting all of their men killed in the process. Our duty is to lead, Kelso. And their duty is to die for your wonderful future? دقیقا. ایوان. خب. Cole Phelps and Jack Kelso. With some people, it's as simple as chemistry. Two guys who should have been friends, but their personalities got in the way. Phelps, a good نرد guy, خوبیه. wound way too tight. مار میگه. And Kelso, کلسو. a quiet man who could never walk away from a fight. Well, it's a shame you don't like to talk about it, Cole. Ralph, friends who want to stay friends don't discuss religion or politics. In my case, you can... آره میگه یعنی اصلا این بحثا ریده میشه تو دوستیتون، یعنی سری دعوا میشه. میگه ما در مورد جنگ هم باید صحبت نکنیم. اوه اینو شناخت. خب ما برام و یه چیز بدیم، یه تایم اوت بدیم. من سری میرم برمیگردم. مشکلی پیش اومده باز میام ادامه‌شو میریم. خب بچه یه کاری پیش اومد، رفتم یه نیم ساعتی نبودم، شما نفهمیدید، کارت زدم اینا رو. بعد این یادم اومد بچه‌ها من نسخه کامپلیت ادیشن یعنی کامل شد با تمام DLC هاشو دارم توی پی سی. من دارم بازی میکنم و شما میتونید رایگان بگیرید. نسخه پرافیت کامپلیت ادیشن و از سایت بیا تو گیم هم دانلود کردم، چون خیلی از سایت ها نسخه های خوبشو نداشتن، بعضیشون میگن کاتسیناشو حذف شده، نمیدونم. خلاصه همونجا میتونید کاملشو بگیرید و تو سایت دیل فاکس هم میتونید زیرنویسشو پیدا کنید. همین بریم. و یادتون نره حتما کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنید. نظرتون هم در مورد این ویدیو و این گیم پلی های سری L.A Noire بگید. بریم بودو وایس بی شرف فرار کردی ها.
فرار کردی لعنتی. خب مرگ راستی ما زیر کن. خب نشونگر قرمز نشون داده میشن. بزن تیر تو لنگش. بزن از پایین یه تیر بزن تو کنش. بودو بگیرش. گرفتیش. پاچشو بگیر. یه تیر اون پایین بزن تو سوراخ مرگ. تیر با پا میزنی ها. یه دون تیر بزن بابا. هستی سوراخ پایین رد شد تو قلبش در بیاد. به سمتش بدوید. خفه شو بابا. شما یه بار حال ما رو گرفتین. بیا پایین بابا بیا پایین سرمون درد گرفت. اوه چه صدای صدای مزخرفی. بگیر بابا بگیر قرضه. تمام بخواب. بیا پایین سرمون درد گرفت. نه parole officer's feeling lonely. He's got a hole in his life for an asshole like you. You can make it up to him in 10 years time. چون ماشینای چیزی داشتن ها. چون ماشینای باری داشتن برای اینکه مثلا یه نفر بگیرن. Will be back in the Iron Hotel by tomorrow night. Nice work, Cole. You run track in high school? هتل آهنی. جالب. Part of the tradition of the Marine Corps and being an officer in the Marine Corps is the ability to make tough decisions. The right decision is not always the popular one. The right decision will get the men you care about killed. These ratings and your ability to give them frankly and truthfully directly affect your chances of successfully becoming a Marine officer. Candidate Phelps, you have the floor. Phelps. Esprit de Corps, Merrill 10, Franklin 8, Weiss 8, Donahoe 6, Kowalski 6, Hudson 5, Kelso 2. Leadership, Donahoe 8, Franklin 7, Merrill 6, Kowalski 6, Weiss 5, Hudson 5, Kelso 1. Really, Kelso. I'm sorry, Captain, but I joined the Marine Corps to fight the enemy, not get involved in this schoolboy chicken shit. Kelso, in my office now. زنگ بزن مامان بابات میام. تو تر درد خوندن. Buyer beware. برو بریم. For every cop, there's the case that makes you. Gives you that leg up. Gets you recognized as the shining new star in the squad. The case that you solve that shows that you have the gumption, the gung-ho, that get up and... خب بچه تا همینجا فکر می‌کنم کافیه. یعنی الان حدود 40 دقیقه شده که داریم گیم پلی ضبط کنیم. تا همینجا فکر می‌کنم کافی باشه. پارت بعدی از همینجا ادامهش میدیم و میریم جلو ببینیم چه خبره. فعلا تا همینجا فکر می‌کنم کافی باشه. امیدوارم دوست داشته باشید. نظرتون رو بچه‌ها حتما در مورد این گیم پلی بذارید. فکر می‌کنم خیلی جذاب‌تر میشه توی ادامه. حتما ادامهش میدیم. به هر کسی که بازی رو ندیده و یا حالا مثلا واک ترو یعنی همین راهنمای مرحله به مرحله رو به فارسی ندیده و میخواد ببینه بیاد ببینه، ویدیو رو معرفی کنید و خودتون هم میتونید با یه سیستم خیلی معمولی بازی کنید. مثلا من همین کارت گرافیک هم فکر کنم 15% چقدر داره ببینم 13% داره ازش استفاده میشه 12% و منو 60 فریمه و خود بازی 30 فریمه و کارت گرافیک تو میتونید در کنار بازی یه توپ هم بهش بدید باهاش بازی کنه. یعنی اصلا فشاری به کارت گرافیک نمیاره اگه کارت گرافیک متوسطی داشته باشید. خیلی خب امیدوارم خوشتون اومده باشه. یوتیوب رو یادتون نره سابسکرایب کنید. نظر رو گفتم حتما بگید که دوست دارید یا نه. اینستاگرام هم دنبال کنید و همینطور آپارات هم میتونید ببینید ویدیوها رو و اگه کسی دوست داشت دونیتی انجام بده از طریق لینکی که توی توضیحات ویدیو هست میتونه این کارو انجام بده. خیلی ممنون قسمت با من همراه بودید. ویدیوهای جدیدتر سریعتر میاد. فعلا